سرخط مهمترین خبرها: جسد یک نورس را بعد 3 روز از کانال یافتند. سوختار در یک محله دوشنبه. وزارت کارهای داخلی گفت گناهکاران یافته جزا می‌دهند. و وعده پرزیدنت درباره تقدیم کتاب شاهنامه کی عملی می شود. درود بینندگان عزیز، برنامه نوید بامدادی است با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان. امروز 11 ایار سال 2025 است. کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان میگوید که بعد 6 روز جستجو جسد یک پسر بچه 16 ساله را از آب پیدا کردند. در خبرنامه رسمی آمده است این پسر ساکن ناحیه وخش 3 ایار در کانال استالین غرق شد. مقامات گفتند که نجات دهندگان با قایق و کامراهای زیر آبی این پسر را جستجو کردند. روز 9 ایار تخمیناً 550 متر پایین‌تر از جای حادثه جسد را پیدا و به پیوندان سپردند، گفتند در کمیته حالتهای فوق‌العاده. همساله با فرارسیدن گرمی‌ها غرق شوی نورسان و جوانان در تاجیکستان زیاد ثبت می‌شود. کمیته حالتهای فوق‌العاده بارها از والدین خواسته است فرزندان خود را به نظارت نگذارند. در پی سوختار در نزدیکی بازار بلخ دوشنبه 3 حوله به کامی آتش رفته است. حادثه شب 9 ایار رخ داده. نواریان به شبکه‌های اجتماعی راه یافت. وزارت کارهای داخلی در شرح حادثه میگوید که سوختار از منزل زن سرزده است که در آنجا سیخ کارکرد جواری مکه استفاده میشد. به گفته مقامات علنگه آتش 3 حوله را فرا گرفت و آتش را بعد 1 ساعت خاموش کردند. در خبرنامه وزارت کارهای داخلی آمده است که 3 کس را از داخل سوختار نجات دادند، اما مقامات درباره خسارات این حادثه شرح ندادند. شخص گناهکار، سبب و ضرر از سوختار معین کرده می شود، گفتند مقامات. همساله در پی سوختار در تاجیکستان چندین کس قربان و میلیون ها سامانه به اقتصاد ضرر می رسد. نمونه اخیرش مرگ 3 نورس در شهر وحدت است که روز 7 ایار بر اثر سوختار در منزلشان جان باختند. مقامات گفتند که این سوختار در پی به نظارت گذاشتن شمع سر زده است. مقامات تاجیکستان یک شرکت ایرانی را برای چاپ کتاب شاهنامه جلب کردند. بر اساس امر رئیس جمهور از 25 می تا 5 ایار یک هیئت از تاجیکستان جهت نظارت اجرای شرطنامه دو جانبه با شرکت ایرانی عاید به چاپ کتاب شاهنامه ابوالقاسم فردوسی به ایران رفتند، اما در این سند که رده آزادی 11 ایار با آن شناس شد نام شرکت ایرانی و همچنین شرایط سازشنامه با آن ذکر نشده است. آخر سال 2023 پرزیدنت امامعلی رحمان وعده داده بود که کتاب شاهنامه نشر و به همه خانواده‌های تاجیکستان تقدیم می شود. ابراهیم احمد سردار ریاست طبع و نشر وزارت فرهنگ اول ماه ایار امسال به خبرگزاری از پلاس گفته است چاپ کتاب شاهنامه در نشریات شرق آزاد شروع شده تا سال 2026 به اهالی تاجیکستان تقدیم می گردد. قرار است کتاب شاهنامه با هزاران نسخه از حساب بودجه کشور چاپ شود. قیمت مواد خوراکی در قزاقستان دیگر بار بالا رفته است، از جمله قیمت آن محصولات هایی که در داخل کشور تولید می شوند. مردم را به خصوص نرخ کارتوشکا به تنگ آورده است که ماه‌های گذشته چند دفعه گران شد. مقامات میگویند که هیچ گاو و یا فلاکت نشده است. گزارش نسلش وریم را همکارم طاهری سفر تقدیم میکند. در بازارهای قزاقستان حالا هم قیمت مواد خوراکی در مقایسه با مغازه‌ها ارزان تر است، ولی نرخ کارتوشکا در بازار هم مردم را می‌ترساند. آن هم 600 تنگه یا بیشتر از 10 سومانی است. سال گذشته 1 کیلوی کارتوشکا 5 سومانی ارزش داشت. مقامات سال گذشته گفتند که سبزیجات در قزاقستان برای همه کافی است، ولی امسال چنین وضع پیش آمده است که محصولات هست ولی قیمتش بالا رفته است. ما دو راه داریم. یکی تعیین قیمت معین برای کارتوشکا که در این صورت هیچ کس آن را کش نمی کند و سال آینده به کمبود کارتوشکا دچار می شویم. راه دیگر کاهش صادرات کارتوشکا است که ما این کار را کردیم ولی قیمت آن را محدود نکردیم. از بس که در روسیه سال کم حاصل آمده است، قسمی از کارتوشکای قزاقستان را برای فروش به آنجا میبرند. مقامات هم هیچ محدودیتی در صادرات نگذاشتند و میگویند قانون بازار باید رعایت شود، یعنی کسی پول بیشتر میدهد به آن میفروشند. اما در این میان بازار کشاورزی روسیه که زیر فشار تحریمات به بحران دچار شده است، از حساب کشاورزان قزاق خود را نجات میدهد. شرکت راستلمش از بازار می رود. به سبب‌های گوناگون فروشش بسیار کم شده است. از این رو هر وقت مشکل پیش آمد از ما می خرند. پول روسی را در بسیاری از کشورها نمی گیرند، ولی چون درهای ما باز است از ما می خرند. نتیجه این را قزاقستانی های احساس می کنند که هر روز به مغازه می روند و می بینند که چگونه قیمت محصولات موسمی هم که باید گران نباشد بالا می رود.
عین زمان کشاورزان قزاقستان هم مشکلات دارند. مشکلشان هوای نامساعد نیست، بلکه مانع‌های سنی است که مقامات آفریدند. به قول مراد کرلینوف، برای اصلاح ساحه باید خراجات برای تکنیک کشاورزی کم کرده شود تا کشاورزان به تراکتور، کامباین و دیگر ماشین‌های کشت و کار دسترسی آسان‌تر داشته باشند. به قول او در این حال میتوان وضع ساحه را اصلاح کرد و هم به قدر کافی کارتوشکا و دیگر محصولات کشاورزی تولید کرد که هم برای داخل کافی باشد و هم برای صادرات. اگر وضع را اصلاح نکنیم و احوال همین گونه ماند، تورم بسیار زیاد و کمبود محصولات خواهد شد. با استحصالات فعلی ما روسیه را خورانده نمیتوانیم و از ما همه چی را میبرند و میبرند. راه ندادن به بالاروی قیمت کارتوشکا یگانه وعده مقامات قزاقستان است که اجرا نمی شود، ولی مردم دیگر علاج بغیر از مطابقت به وضع ندارند. اوکراین و روسیه دور دوم تبادل اسیران را انجام دادند. در این باره وزارت دفاع روسیه و هم پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی خبر دادند. به گفته زلنسکی روز 10 ایون دهها اسیر اوکراینی برگردانده شدند که سخت زخمی میباشند. اینها سربازان و افسران ارتش، گواردیای ملی، خدمات سرحدبانی و خدمات مخصوص نقلیات میباشند. همه آنها به کمک فوری طبی نیاز دارند، نوشته است زلنسکی. رئیس جمهور اوکراین تاکید کرده است که تبادل اسیران باید دوام یابد. ولادیمیر زلنسکی وعده داده است که همه کار را میکنند تا همه اسیران را پیدا و به کشور برگردانند. در همین حال وزارت دفاع روسیه خبر داده است که گروه دوم سربازان روس از اسارت اوکراین آزاد شدند، اما دو طرف نگفتند که در این دوره تبادل چند اسیر را عوض کردند. روز 9 ایون روسیه و اوکراین اسیرانی تا 25 سال را عوض کرده بودند، اما دو طرف شماره آنها را فاش نکردند. زلنسکی خبر داده است که عوض کردن اسیران روزهای آینده هم ادامه میکند. پایگاه وجن استوره در تحقیقات نوشته است که بعضی کارشریکان پیامرسان تلگرام همزمان برای مجموعه‌های خدمات مخصوصی روسیه خدمت می‌رسانند و این وضع امنیت معلومات کاربران را به خطر می‌گذارد. تعداد استفاده برندگان تلگرام اخیراً از 1 میلیارد گذشت. با گزارش وجن استوره، شرکت گلوبال نتورک منیجمنت را که مسئول خدمت رسانی به پیامرسان تلگرام است، ولادیمیر ودنیف رهبری می‌کند. پایگاه می‌نویسد که ودنیف پیشتر با شرکت‌های روسی گلوبال نت و الکترون تلکام رابطه داشت که درخواست‌های خدمات مخصوصی روسیه را اجرا می‌کردند. خود ودنیف از شرح مسئله خودداری کرده است. بنیانگذار تلگرام پاول دوروف نیز به تحقیقات واکنش نکرده است. یکی از سبب‌های اساسی که میلیون‌ها نفر سر خود را به تلگرام باور می‌کنند، تصویر بنیانگذار آن پاول دوروف است که برای مخفیت معلومات کاربران مبارزه می‌برد و برای همین از سوی مقامات روسیه تعقیب می‌شود، اما واقعیت تا حد دیگر است. می‌نویسد پایگاه وجن استوریه. نشریه با استناد به کارشناسان نوشته است که پروتکل‌های تلگرام به خدمات مخصوص روسیه امکان می‌دهد دستگاه‌هایی را شناسایی کنند که با آن کاربران وارد پیام رسان می‌شوند. بخش یک روز تاریخ است که مهمترین تحولات تاریخی در روز 11 ایون را فرا می‌گیرد. مقامات زندان‌های تاجیکستان 11 ایون سال 2020 گفتند 11 محبوس از التهاب شش یا پنیومونیا درگذشت. در زندان هم مقامات هیچگاه اعتراف نکردند که کرونا ویروس به پشت میله‌های زندان راه یافت، در حالی که برخی خویشاوندان بیماران به کرونا ویروس گرفتار شدن محبوسان را تصدیق کردند. 11 ایون سال 2017 مقامات پولشا گفتند از سال 2016 با موج بی‌سابقه مهاجران و پناهجویان از تاجیکستان روبرو می‌شوند. آن زمان 830 نفر خواستار زیستن در این کشور اروپایی شدند. اکثر تاجیکستانی‌های پناهجو با نارضایت از فضای سیاسی ترک وطن کردند. 11 ایون سال 2011 سازمان جهانی کار گفت در تاجیکستان 200,000 کودکان مجبور هستند به خاطر تأمین خود و یا خانواده‌هایشان کار کنند. کار در صحرا و خانه، تجارت و یا عرابه‌کشی هرچند منع است، ولی به یک مشغولیت معمولی کودکان خانواده‌های نیازمند در سال‌های آخر تبدیل شده است.
صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسیه به 125 سومان برابر از 100 دلار آمریکایی باشد تا 990 سومان ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای 11 ایون چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، به پایان برنامه نویدی بامدادی رسیدیم. اگر خبر یا نظری دارید لطفاً به ما فرستید. تا فردا، خدا نگهدارتان.